مناجات شعبانیه را خوندید، بخوانید آقا. مناجات شعبانیه از مناجات هایی هست که اگر انسان دنبالش برد و فکر درش بکند انسان را به جایی میرسونه. اون کسی که این مناجات را گفته و همه ائمه به حسب روایت میخوندن، اینها اونهایی بودند که وارسته از همه چیز بودن، معذالک اونطور مناجات میکردن برای اینکه خودبین نبودند. هرچه بودن اینطور نبوده که خودش را ببیند که حالا من امام صادقم دیگه. نه، امام صادق مثل اون آدمی که در معصیت غرق است مناجات میکنه، برای اینکه میبیند خودش هیچ نیست و هرچه هست نقصه و هرچه هست از اوست، هرچه کمال است از اون، خودش چیزی نداره.